حیدر و دید و علی اکبر آفرید، حیدر و دید و علی اکبر آفرید، علی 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 مکرر آفرید. صبر ندیدن تو رو نداشت خدا که قبل خلقتت پیامبر آفرید. پیش بابا که راه میری واسه تو اسفند میاره، خنده های تو گریه رقیه رو بند میاره، خنده های تو گریه رقیه رو. علی اکبریا یل اومده ببین شیر هانه خیبر اومده، ابوالقاسم شده غضنفر اومده، یکی میگه فرار کنه در اومده، بگو الله تو که اکبر اومده. از نبی یا علی رجز خوندی فقط یا این که پرداختی به تعریف خوده، دوباره زنده کردی روز قدیر رو، اینجور عمل کردی به تکلیف خودت. علی تر از همه کسی بس که پیامبر نفسی، علی تر از این که بشی تو به ولایت میرسه، تو به السلام علیک یا ولی الله. شهزاده ای یه بنده زاده ام، تو مولا زاده ای دم اربابی و مسیحا زاده ای، همه خاک تو هم تو والا زاده ای، داری اصل و نسب که آقا زاده. هر کسی جنگیده با تو مرد دوبار، هم از نبی خورده همش دست علی. هر کی صدای اذونت رو میشنوه محو پیامبر میشه و مست علی. ای نوه شیر عرب ای یل فاطمی نسب، برای مدح تو میخوام تاریخو برگردم عقب، تاریخو برگردم عقب. کجا بریم؟ بالا خیبر، بالا بالا بالا. حیدر داره به میدون میزنه یه خورش میکنه، این آقا خیبر رو نوازش میکنه، دو انگشت تره سر تیغ علی روی خاک سرها را شمارش میکنه.